اگه هنوز با رنگ کردن موهای سفید خودت یا مشتریهات مشکل داری، باید بگم که این فقط مشکل تو نیست. این یک مشکل جهانیه. اکثر خانوم هایی که علاقمندن موهای سفیدشون رو توی خونه رنگ کنن، یا اکثر آرایشگرهای تازه کار، یا حتی آرایشگرهای حرفه‌ای که آرایشگری رو به طور تجربی یاد گرفتن، با این موضوع مشکل دارن. و توی این ویدیو میخوام بهت 6 تا تکنیک علمی، تخصصی و ساده آموزش بدم که یک بار برای همیشه یاد بگیری موهای سفید رو طوری رنگ کنی که دیگه هیچ وقت پاک نشن، دقیقاً مثل مجله های مد ایتالیایی و فرانسوی. و در آخر ویدیو 2 تا راز حرفه‌ای و هنری بهت آموزش میدم که شاید خیلی جاها گفته نشه. پس با من همراه شو. درود بر تو. من ساسان استایلم، متخصص آرایشگری با تحصیلات آکادمیک در ایتالیا و سالها تجربه در زمینه مد، سینما و سالن‌های حرفه‌ای. خب شروع کنیم با این که ببینیم اصلا موهای سفید چه ساختاری دارن. در واقع موی سفید موییه که دیگه به طور طبیعی پیگمنت یا رنگدونه تولید نمی‌کنه و ما باید پیگمنت ها و رنگدونه ها رو در قسمت درستی از مو بارگذاری کنیم. حالا این یعنی چی؟ یعنی اینکه ما در رنگامیزی موها دسته‌بندی های متفاوتی داریم و رنگامیزی موهای سفید جزو خانواده رنگامیزی های دائمی محسوب میشه و بعد از رنگامیزی درست دیگه هیچ وقت پاک نمیشه مگر با دکلوره. لطفاً یه کاغذ و قلم آماده کن که بتونی این 6 تا تکنیک رو یادداشت کنی، یا ویدیو رو سیو کن که هر وقت نیاز داشتی بتونی بیای و فقط این قسمت تکنیک ها رو تماشا کنی و حتما چند جلسه اول رو از روی لیست انجام بده و بعد از چند جلسه به طور خودکار حفظ میشی. تکنیک شماره اول، اکسیدان 6% یا 20 ولوم. اکسیدان حتما باید 6% یا 20 ولوم باشه. حالا توی ایران و یه سری کشورها به درصد صداش میکنن و ما اینجا توی ایتالیا به ولوم صداش میکنیم. 2 تا کار اصلی اکسیدان روشن کردن رنگ مو و فعال کردن مواد رنگ هست. پس اکسیدان نباید ضعیفتر باشه و نه قویتر. برای مثال الان میری فروشگاه محمد آقا، میگی محمد آقا یه رنگ و اکسیدان میخوام. محمد آقا میاره اکسیدان 9% 30 ولوم یا 12% 40 ولوم بهت میده. میگی نه، اکسیدان 6% 20 ولوم میخوام. میگه ببر اینم خوبه کار میکنه، اما اونو نگیر، چون هم پولتو دور میریزی هم به موهات آسیب میزنی. تکنیک شماره 2، رنگ پایه یا طبیعی. برای اینکه موهای سفید رنگ بگیرن باید بهشون رنگدونه یا پیگمنت بدیم و پیگمنت ها توی دسته رنگ های طبیعی وجود دارن. همون جدول 1 تا 10 که توی تمام آلبوم های رنگ وجود دارن و با حرف N لاتین یا شماره 0 نمایش داده میشن و یک رنگ که مورد علاقته و مناسب با رنگ پوستت باشه انتخاب کن. و این که میگن هر چقدر رنگ تیره تر باشه قوی تره، اشتباهی بیش نیست، بهش دقت نکن. این 10 شماره دقیقاً همون پیگمنت هایی هستن که به طور طبیعی روی موهای ما انسان ها وجود دارن و به ترتیب از شماره 1 میشه مشکی یا همون سیاه، 2 قهوه‌ای تیره، 3 قهوه‌ای متوسط، 4 قهوه‌ای روشن، 5 بلوند تیره، 6 بلوند متوسط، 7 بلوند، 8 بلوند روشن، 9 بلوند خیلی روشن و 10 پلاتینه. برای مثال رنگ شماره 5 رو انتخاب میکنی که یک بلوند تیره هست و روی همین شماره 5 تا آخر مثال میزنیم. تکنیک شماره 3، تونر یا برق دهنده. خب حالا میگی میخوام موهام یه برق بنفش هم داشته باشه. برق منظورم همون درخشش هست که وقتی زیر نور قرار میگیری موهات برای مثال یه برق طلایی، بنفش یا شکلاتی داره که توی آلبوم رنگ بعد از شماره اول نقطه و یه شماره دیگه هست
که همیشه شماره 1 دودیه و شماره 3 طلایی هست و بقیه رنگ ها توی آلبوم هر برندی متفاوت. حالا یکی از بزرگترین اشتباهات اینه که از این تونرها یا برق دهنده ها استفاده میکنی برای رنگ کردن موهای سفید که این نوع رنگ ها درشون پیگمنت وجود نداره و اگر دقت کرده باشی بعد از رنگ کردن موها شیشه‌ای میشه، در واقع رنگ نگرفته و این برق بعد از چند تا حموم پاک میشه. پس این تونر یا برق دهنده رو باید به اون رنگ طبیعی که گرفتی اضافه کنی. اگر هم میخوای موهات همون برق طبیعی رو داشته باشن اصلا به این رنگ دوم احتیاجی نداری و همون یه رنگ طبیعی کافیه. حالا من برای مثال یک رنگ بنفش که شماره 5.6 از آلبوم پاول میشل هست رو انتخاب میکنم که یک برند امریکایی متخصص و برجسته در زمینه محصولات مو هست که من سالهاست ازش استفاده میکنم و بسیار درجه یکه. برای مثال زدن برای عزیزانی که دوست دارن یک برق یا درخشش هم به ترکیبشون اضافه کنن. تکنیک شماره 4 ترکیب رنگ و تونر نسبت به موهای سفید. این قسمت رو خوب دقت کن یا یادداشت کن. حتما از یک ترازو استفاده کن که بتونی ترکیب رنگ حرفه‌ای داشته باشی. من مقدار رنگی که اصولاً برای موهای عادی آماده میکنم 40 گرمه و با همین 40 گرم مثال میزنم که خوب متوجه بشی. اگر 10% از کل موهات سفید هست 10 گرم رنگ طبیعی بریز و 30 گرم از اون تونر یا برق دهنده بنفش که گفتیم 5.6 هست. اگر 50% از موهات سفید هست باید نصف نصف بریزی، یعنی 20 گرم رنگ طبیعی و 20 گرم تونر یا برق دهنده. و اگر 70 تا 100% موها سفید هست باید 30 گرم رنگ طبیعی بریزی و 10 گرم آخر رو از اون تونر یا برق دهنده اضافه کنی. حالا این وزن رو هر چقدر ببری بالاتر فرمول همین هست، فقط اگر میخوای از رنگ طبیعی استفاده کنی دیگه کل رنگ تو رنگ طبیعی میریزی، دیگه این ترکیب درصد رو نیاز نداری. تکنیک شماره 5 ترکیب درست رنگ و اکسیدان. به این نسبت ترکیب به خوبی توجه کن که باید روی قوطی رنگ رو چک کنی که اون پایین 2 تا کد نوشته شده که برای هر کمپانی متفاوت هست و روی تمام رنگ ها وجود داره چون خیلی مهمه. این 2 تا کد 4 تا عدد هست که 1 و 1 2. 1 2 جلوش نوشته سوپر لایت یا سوپر اسکیارنته که مربوط میشه به رنگ های خیلی روشن بالای شماره 10 که مربوط به رنگ کردن موهای سفید نیست، پس ما باهاش کاری نداریم و میذاریمش کنار. و اون 1 میگه هر چقدر رنگ ریختی برابرش اکسیدان بریز. برای مثال گفتیم 40 گرم رنگ 40 گرم اکسیدان. و یه سری از کمپانی ها میگن 1 1.5 هر چقدر رنگ ریختی 1.5 برابرش اکسیدان بریز، یعنی 40 گرم رنگ 60 گرم اکسیدان. و این ترکیب خیلی مهمه به این دلیل که هر چقدر این ترکیب رو تغییر بدی نتیجه کار تغییر میکنه. شاید بگی یا دیده باشی خیلی از آرایشگرها به خصوص توی ایران این کار رو به طور چشمی انجام میدن، ولی باید توجه کنی که حرفه‌ای ها تا حد زیادی این اندازه ها دستشونه. اما نکته اینجاست که بازم به اون نتیجه نهایی که خود کمپانی اعلام کرده نمیرسن، چون گفتم با تغییر این اندازه ها نتیجه نهایی کار تغییر میکنه. تکنیک شماره 6 زمانبندی رنگ روی مو. برای رنگ کردن موهای سفید زمان فقط 35 دقیقه است و اگر موها ضخیم‌تر یا زمختر هستند تا 45 دقیقه و نه کمتر و نه بیشتر. به این دلیل که این زمانبندی در فرمول شیمیایی رنگ تعریف شده است و توسط خود کمپانی تست شده.
این فرمول که میخوام بگم اگر توی خونه موهاتو رنگ میکنی که برات یک اطلاعات مفید هست و اگر هم آرایشگر هستی یا تازه میخوای شروع کنی، یک فرمول حرفه‌ایه که خیلی کمکت میکنه. حالا چرا 35 دقیقه؟ به این دلیل که مواد روی موهای سفید در 10 دقیقه اول فلسای مو رو باز میکنه. 10 دقیقه دوم اون قسمتی که پیگمنت ها باید بارگذاری بشن رو آماده میکنه. 10 دقیقه سوم پیگمنت ها رو بارگذاری میکنه و 5 دقیقه آخر فلس های مو رو میبنده. و گفتم اگر موها ضخیم‌تر یا زمخت‌تر باشن این پروسه 10 دقیقه بیشتر طول میکشه، یعنی تا 45 دقیقه، و بعد از این زمان مواد کارش تموم میشه و استاپ میکنه و بیشتر موندنش روی موها فقط به موها آسیب میرسونه. حالا دوتا راز حرفه‌ای و هنری که اول ویدیو بهت قول داده بودم. شماره 1، همیشه سعی کن رنگ ریشت رو 1 درجه تیره تر انتخاب کنی، به این دلیل که رنگ ریشه ها توی طبیعت روی موهای طبیعی 1 درجه تیره ترن، چون ساقه و نوک موها با شستشو، سشوار و عواملی مثل استخر، آب دریا روشن‌تر میشن و با این ترفند میتونی رنگ ریشه هاتو خیلی طبیعی تر انجام بدی، دقیقاً مثل ژورنالای اروپایی. و راز دوم این که هر چقدر رنگ ریشه رو روشن‌تر انتخاب کنی، موهای سفیدی که رشد میکنن کمتر دیده میشن و دیگه نیاز نیست هر 2 هفته 1 ماه موها رو رنگ کنی. اما باید دقت کنی که درجه روشنی که انتخاب میکنی خیلی هم زیادی نباشه که به رنگ پوست بخوره. اگه با این فرمولی که بهت آموزش دادم موهای سفید رو رنگ کنی، نتیجهش میشه دقیقاً مثل همون عکسایی که توی مجله های مد ایتالیایی و فرانسوی میبینی و تمام اون چیزهایی که تا به حال در مورد رنگ کردن موهای سفید یا رنگ موهای سفید شنیدی، مثل این که میگن موهای سفید سخت رنگ میشه یا باید رنگ تیره انتخاب کنی، رنگ رو باید تایم طولانی روی موهات نگهداری، رو بریز دور و باهاشون خداحافظی کن. نتیجه رو حتما توی کامنت ها برام بنویس و هر سوالی داشتی همونجا توی کامنت ها ازم بپرس، با هم در تماسیم و تا ویدئوی بعدی، چاو چاو.